سلام و عرض ادب، امیدوارم خوب باشید. با یه مارکت آوتلوک دیگه در خدمتتون هستیم. همینطور که دیدید توی ماه آگوست بهتون گفتم انتظار حرکت خاصی رو ندارم و مارکت درگیر رنج عجیب غریبی میشه و احتمالاً خیلی ها اذیت میشن و ممکنه حسابشون رو از دست بدن. بنابراین ریسکا رو کنترل کنید، گاهن از مارکت دور بمونید تا بتونید توی مارکت دووم بیارید. توی تقویم ما روز دوشنبه روی کت خبر داریم، سه شنبه روی پوند، چهارشنبه روی پوند و یه خبر میتی مینتس هم روی دلار داریم. فکر میکنم حرکات مارکت دوباره درگیر رنج بشه و پیرای مثل جی بی بی کت، مثل یورو کت، پیرای اگزوتیک بهتر حرکت بکنم، ولی مشخصا پوند میتونه حرکات جذابی رو انجام بده، چون هم سه شنبه خبر داره هم چهارشنبه. اگه سه شنبه کف رو بسازه یا سقف رو بسازه میتونه حرکات خوبی توی چهارشنبه انجام بده. خب بریم روی چارت. همونطور که میبینید در حقیقت دلار درگیر یک رنج هست بین این سقف و این کف. ما سناریویی که داده بودیم برای هفته پیش سناریو ایدئالمون بود، گفتیم اگر بخوایم سعودی بشیم بیاد توی کف و یه رنج به بنده میتونیم تا سقف بریم. این دقیقا برعکس کرد، اومد سقف رو زد و به سمت کف داره حرکت میکنه. خب اینجا دو تا سناریو پیش میاد. سناریو اول اینه که بیاد کف رو بگیره، توی رنج ببنده، دوباره بره سمت این سقف. سناریوی دوم چیه؟ اینه که بیاد یه کندل فول بادی این زیر ببنده اینجوری و اکسپند کنه به سمت کفای پایین. یعنی ما باید بیایم توی این کف ببینیم با این رنج چی کار میکنه، آیا میزنه توش میبنده یا نه اکسپند میکنه. بعد تصمیم بگیریم که به سمت این کف میریم یا به سمت این سقفی که به سمت بالا هست دوباره حرکت میکنیم. بنابراین تکلیف ما با این کف باید مشخص بشه. بعد از اون دو تا سناریو میتونیم متصور بشیم. چارت یورو رو دقیقا مشاهده میکنید، این هم همینه دقیقا. فعلا ما این سقف رو میتونیم تارگت کنیم. اگر بیاد بالا این سقف ببنده کندل فول بادی در حقیقت اینجوری، عملا چی کار کرده؟ عملا اومده این رنج رو بالانس کرده. یه پول بک میتونه به این رنج بده، یه پول بک خیلی ریز و به سمت این سقف حرکت بکنه. اما اگر نه دوباره بخواد رنج در بیاره چی کار میکنه؟ میاد های هفته پیش رو میبنده توی رنج میبنده، میاد های هفته پیش رو میزنه توی رنج میبنده، میاد مثلا توی نقدی داخلی اینجا ممکنه S&P از کف بده با پر دیگه، دوباره بخواد حرکات رو بذاره برای هفته بعد. بنابراین تکلیف ما با این سقف باید مشخص بشه، همونطوری که اونجا تکلیفمون با اون کف باید مشخص بشه. اینم پوند هست دقیقاً به همون صورت. اینجا ما یه FG داریم، این FG، این سقف گرفته شده. اگر بیاد این FG بالا یه کندل اینجا ببنده، تارگت این سقف‌های دو قلو فعال میشه براش که احتمالش هم زیاده. بنابراین باید های هفته پیش گرفته بشه و اون توی اون پرید دیگه اون لو گرفته بشه، ما تصمیم بتونیم بگیم که به سمت این سقف حرکت میکنیم یا نه مارکت دوباره میخواد درگیر رنج بشه. نه که کلا به سمت این حرکت نکنه، مثلا بدی هفته دوباره اینجا رنج بزنه، هفته بعد دوباره تصمیم بگیم که چی بشه، چون مارکت توی رنج به سر میبره و حرکاتش تمیز نیست. طلای جهانی همونطور که پیش بینی میشد به سمت بالا حرکت کرد. اینجا روز دوشنبه بود، اومد به سمت این FG حرکت کرد، توی این FG گیر کرده. از سقف هم یک S&P ریزی توی تایم پایین با در حقیقت نقره داده. اگر بخوام سعودی بشم دوست دارم کف مارکت ساخته بشه، یعنی نقره که پیر ضعیف داره بیاد کف هفته پیش رو بگیره و بعد به سمت این سقف‌ها حرکت بکنیم. من فعلا روی طلا سعودیم، فقط توی یک حالت نزولی تر میشم، اونم اینه که بیاد این FG رو فیل بکنه برای من، اینجا یه اینورژنی بسازه و یک سطح بالانس بسازه، پول بک کنه و بخواد بیشتر فقط پول بکش رو ادامه بده. برای فعلا تا مادامی که بالای این FG هستیم، سناریوی جذاب برای من اینه، با توجه به اینکه این لول رو فعال کرده، که کف هفته توی نقره ساخته بشه، یعنی کف هفته پیش رو بزنه، توی رنج ببنده و سمت سقف حرکت کنیم. اگر بیاد به هر دلیلی بالای این FG ببنده، این FG رو بالانس کرده و سمت این سقفای دو قلو حرکت
خواهد کرد که باید ببینیم آیا تو این هفته این کار رو انجام میده یا توی هفته‌های بعد. نزدک همینطور که میبینید فعلا گارد سعودی گرفته. سناریوی سعودی ما چیه؟ اینه که بیاد کف روز پیشو بگیره، پول بک بزنه به این رنج و به سمت سقفای بالا حرکت بکنه و اکسپند کنه. اگر بخواد کل این حرکت رو برگرده و این لول رو تبدیل به اور بلاک بکنه، میتونه پول بک های به سمت پایین شروع بکنه. ولی فعلا با توجه به اورفلوی که داریم، وظیفه ما این است که فعلا تو این بازه سعودی فکر بکنیم. اینجا اور بلاک یه فیجی بالاه. سناریوی جذاب برای ما اینه که بیاد یه پول بک تو این در حقیقت فیجی بزنه و به سمت این سقف و سقف‌های سمت چپ فعلا حرکت بکنه. باید ببینیم رنج دوشنبه چجوری تشکیل میشه. بیت کوین همونطوری که گفتم درگیر رنج شده و ما روش آنبایاستیم. چرا آنبایاستیم؟ ببینید از کف اومده زده، از سقف ما SMP داریم. الان بین یک کف و سقف داریم نوسان میکنیم، هی میاد در حقیقت کف رو میگیره تا وسط رنج یا سقف رنج میتونه بره، دوباره یا سقف رو بگیره بیا تا وسط رنج یا کف رنج. بنابراین بین این دوتا کف و سقف داریم نوسان میکنیم. مادامی که ما زیر این کف کلوز نکردیم، ما روی بیت کوین نمیتونیم نزولی باشیم و مادامی هم که نرفتیم و این لول رو فیل نکردیم نمیتونیم صعودی باشیم. بنابراین هیچ باعثی روش نمیتونیم بدیم. همونطوری که دیدید اینجا لول بالانس بود، مارکت دوباره خورد بهش و حرکت رو به پایین رو شروع کرد. باید ببینیم که توی هفته آتی چی کار میکنه. اگر شما به کندل ماهانش دقت بکنید، یه کندل رنج توی دل این کندل بسته و باید ببینیم چی کار میکنه. اگر بیاد حرکت رو بالا شروع بکنه، قاعدتا میاد این FVG مانه رو تارگت میکنه و اونجا باید تصمیم بگیریم که بیشتر به سمت پایین میریم یا نه، چون اینجا یه اور بلاک ماهانه است و میتونه بیاد اینجا پول بک بده و سمت پایین بیشتر حرکت کنه. فعلا در بعد ماهانه نزولی هست ولی در بعد روزانه آنبایاس هست و درگیر یک رنج شده. اگر بیاد مثلا برای ما این کفو یه بار دیگه بزنه، اتریوم نزنه، بیاد یه همچه حالتی انجام بده، بیاد اینو بگیره، بعد بیاد روی بالا این ترید بشه، میتونه به سمت بالا حرکت بکنه. در این صورت اگر زیر این کف کلوز بکنه که نکرده هنوز هم که میبینید، فعلا نزولی میشه. ما باید بررسی کنیم. نمیتونم روی این بایاسی به خدمتتون ارائه بکنم. نفتم ما گفتم تا مادامی که ما زیر این لول هستیم نزولی هستیم. نفت از سقف یک اسنتی در تایم فریم به روزانه داده برای ما. فکر میکنم که مارکت بیاد به سمت این کف و این کف حرکت بکنه. در یک صورت رو صعودی میشیم که گفتم این رو فیل بکنه. فعلا فیل نکرده، از سقف هم اسنتی داریم. هنوز سناریوهای نزولی برای من فعالتره مادامی که زیر این سطح هستی و چیزی هم عوض نشده. اگر دقت بکنید هفته پیش تقریبا مارکت کاری رو نکرد، رفت اینجا بود، رفت توی این در حقیقت اور بلاک و اینجا از سقف سمتی داد و منتظر این که مارکت برام دستش رو بشه. حالا اگر بیاد این S&P برام فعال شده، بیاد این لول رو فیل بکنه، میاد یه همچین سناریو انجام میده، پول بک به سمت این دوتا کف حرکت خواهد کرد. موفق و مؤید باشید.